وینستون چرچیل، یکی از بزرگترین رهبران قرن 20، نماد مقاومت و رهبری در بحران‌ها محسوب می‌شود. او با سخنرانی‌های الهام‌بخش خود و تصمیمات شجاعانه‌اش در جنگ جهانی دوم نه تنها بریتانیا بلکه کل دنیا را تحت تأثیر قرار داد. اما چه چیزی در زندگی این مرد او را به چنین شخصیت بزرگی تبدیل کرد؟ سلام خدمت شما دوستان همراه. به کافه بیو خوش اومدید. چرچیل در 30 نوامبر 1874 در خانواده اشرافی متولد شد. اما دوران کودکیش چندان آسان نبود. پدرش سیاستمداری برجسته بود اما رابطه نزدیکی با او نداشت و مادرش زنی آمریکایی بیشتر درگیر زندگی اجتماعی خود بود. چرچیل در مدرسه پسرانه هارو معمولاً عملکرد متوسطی داشت و گاهی به دلیل رفتار سرکشش از اساتیدش انتقاد می‌شنید. اما در مدرسه نظامی توانست مهارت‌های چشمگیری در امور نظامی از خود نشان دهد و وارد ارتش شود. چرچیل از همان جوانی استعداد خاصی در نویسندگی داشت و به عنوان خبرنگار جنگی برای پوشش اخبار جنگ بوئر به آفریقای جنوبی رفت و همین اتفاق به شهرت اولیه او کمک کرد. بعداً زمینه ورودش به سیاست را فراهم نمود. در سال 1900 چرچیل به مجلس عوام بریتانیا راه یافت و در طول سالهای بعدی در پست‌های مختلفی از جمله وزیر دریاداری فعالیت کرد. در همین دوران او ایده‌های نوگرایانه را مطرح نمود. هرچند برخی از تصمیمات او بحث برانگیز بودند، اما نفوذ او در سیاست بریتانیا به طور مداوم رشد کرد. چرچیل در سال 1908 با کلمنتین هوزیر ازدواج کرد. ازدواجی موفق برای حرفه سیاسی چرچیل مهم بود، چه کلمنتین زندگی امن و شادی برایش فراهم می‌کرد تا تمرکزش بر سیاست باشد. آنها به مدت 57 سال با هم زندگی کردند و صاحب 5 فرزند شدند. در سال 1940 درست در میانه جنگ جهانی دوم چرچیل به مقام نخست وزیری بریتانیا رسید. همراهان عزیز کافه بیو، برای دریافت ویدیوهای کوتاه از مشاهیر جهان لازم عضو کانال بشین و زنگوله کنارش هم فعال کنید تا از اومدن پست‌های جدید مطلع بشید. این دوران یکی از تاریک‌ترین دوره‌های تاریخ بود. آلمان نازی حملات گسترده‌ای به اروپا انجام داده بود و بریتانیا در خطر بزرگی بود. چرچیل در نخستین سخنرانی خود به مردم بریتانیا گفت: من جز خون، زحمت، اشک و عرق چیزی برای ارائه ندارم. او با این جملات مردم کشورش را برای تحمل سختی‌ها آماده کرد و با سخنرانی‌های قدرتمندش روحیه ملت بریتانیا را در برابر دشمنان تقویت نمود. چرچیل در همکاری با سایر رهبران متفقین مانند فرانکلین روزولت نقش کلیدی در استراتژی‌های جنگ ایفا کرد و موفق شد بریتانیا را در برابر حملات هوایی آلمان نازی ایمن نگه دارد. و وقتی جنگ به پایان رسید، او به نمادی از پیروزی و مقاومت تبدیل شده بود. بعد از جنگ چرچیل برای مدتی از قدرت کنار رفت، اما در 1951 بار دیگر نخست وزیر بریتانیا شد. او نه تنها یک سیاستمدار و فرمانده بزرگ بود، بلکه یک نویسنده پرکار هم محسوب می‌شد. چرچیل برای کتاب‌های تاریخیش، به خصوص مجموعه کتاب‌های تاریخ جنگ جهانی دوم، جایزه نوبل ادبیات را در سال 1953 دریافت کرد. او همچنین به نقاشی علاقه‌مند بود و بسیاری از آثار هنری او هنوز به نمایش گذاشته می‌شود. وینستون چرچیل در 24 ژانویه 1965 در سن 90 سالگی درگذشت. مراسم خاکسپاری او به عنوان یکی از بزرگترین رویدادهای جهانی در قرن 20 برگزار شد. چرچیل نه تنها برای مردم بریتانیا بلکه برای تمام جهان یک اسطوره الهام بخش باقی مانده. جمله مشهور او: هرگز هرگز تسلیم نشوید، به عنوان درس پایدار